رسول فرخی هم، متولد 1365 هم، تهرانم، مجردم. از تقریبا سال 95 این حدود تنها زندگی میکنم و مستقلم، اصلا کلا ازدواجی هم که نکردم. سال بهمن ماه سال 96 من از بیرون اومدم، دیر وقت بود، ساعت مثلا 12 شب بود، اومدم خونه. بعد دیدم خیلی گلوم درد میکنه، گلوم حالت سرماخوردگی مریضی داشتم، بعد گلو درد خیلی زیاد داشتم. من کلا لوزه های خیلی بزرگی دارم، یعنی شاید مثلا اونجوری که دکترم میگه مثلا 4-5 برابر یه نفر عادی من لوزه دارم. چندی بارم مثلا خواستم عمل کنم، منتها پزشکا یا گردن نگرفتن، یکی هم میخواست گردن میگیره، خیلی مثلا برش بزرگی میشه و مثلا ریسکش بالا، اینا ریسکش رو قبول میکنی من انجام بدم. حالا به هر حال این کار نکردم و این سال هاست که با من و سال هم داره اذیت هم میکنه و بعد باعث یه اتفاقی هم که شده که الان تعریف کنم. من اومدم 12 شب خونه و دیدم خیلی گلوم درد میکنه. چند تا قرص خوردم، یه قرصی هم پیدا کرده بودم زرد رنگ بود، فرانسوی بود، مکیدنی مینداختی مثلا این حالت یه ذره نرم کرد. اینو انداختم و خود چیز یه ذره خود مثلا حالت نرم شد و دیگه گفتم که خب برم بخوابم. رفتم دراز کشیدم، 5 دقیقه خوابم برد. بعد دیدم که خب نفسی میتونم بکشم. یه ذره اول سرم رو جابجایی کردم، تو چندین بار این جابجایی سرم اتفاق افتاد، آخر دیگه خسته شدم، این بالش از زیر سرم برداشتم پرتش کردم اون سرم گذاشتم رو تخت. دیدم خب مثلا راه نفس کشیدنم بهتر شده وقتی سطح مثلا زیر سرم صافه. بعد نمیدونم چرا که قدم بلنده، قدم 190، ولی اون شب اومدم مثلا به حالت زبدری اینجوری به قطر تخت خوابیدم که پاهام جا بگیره، راحت پاهم دراز کنم. روی این حالت گرفتم خوابیدم و چشم که بستم نمیدونم مثلا چقدر گذشته بود، یه دفعه دیدم که من تو کوچه وایسادم و خیلی عجیب دارم مثلا نگاه میکنم که من تو کوچه چیکار میکنم، مثلا این وقتی شب چه دلیلی داره تو کوچم. بعد همش میگفتم مثلا نبینن منو، مثلا نصف شب رسیدم کوچه چیکار، درم بسته است. این حالت بود. یه دفعه من همینجوری داشتم فکر میکردم که چرا تو کوچه وایسادم اینا، یه لحظه مثل در حد یه پلک زدن خودم رو از مثلا 100 متر اونورتر 50 متر اونورتر دیدم که من اینجوری وایستادم تو جلوی در. منتها تمام این دیوار میواره که روبرون بود اینا حذف شده بود انگار، فقط من مونده بودم و دیوار خودمون و خونه خودمون. یه چیزی مثل باد، مثل طوفان، نمیدونم یه همچین چیزی، ولی مثل یه اینجوری کردن، یه مثلا ضربه از باد اومد از بغل زد به من، اینجوری منو پرتم کرد رو به هوا، بلند شده، یعنی مثل تیر انگار شلیک شدم، مثلا یه همچین قدرتی داشتش، مثل تیر انگار اینجوری شلیک شدم. هی رفتم رو به آسمون، هرچی میرفت بالاتر و همه چیز برای من این هواپیما هی ریز و ریزتر و کوچیکتر میشه. همش هم نگران بودم که مثلا بالاخره این یه باد دیگه تموم میشه و ممکنه من بیفتم، همش نگران اون بودم. هی میرفت بالاتر و هی من به قول معروف نگرانتر. رفتم رسیدم لای ابرا رو رد کردم. دیدید هواپیما از ابر میاد اینجوری بالا، همه چیز انگار ابر میره زیر، مثلا زیر پات انگار قرار میگیره، یه حس قشنگی داره، یه مثلا زیباه. من اون صحنه رو وقتی مثل انگار از هواپیما از ابر در میاد رو دیدم، یه لحظه گفتم ابرا، چون اون موقع تو ابرا بودم همش هیچ تار بود انگار، همه چیز سفید و اینجوری، اصلا دیدی به هیچی نداشتم.
وقتی در اومدم خیلی قشنگ شده بودیم برام. بعد یه تیکه ابر اومد جوری خورد به صورتم، من این سرمایه رطوبته، این به قول معروف خیسیه رو قشنگ توی صورتم احساس کردم. یه تیکه ابر بود من اینجوری صورتم رد شد، این خورنکیشو خورد و حس کردمش. خیلی هم من مثلا جالب بود، چقدر هم سرد بود، سرماشو قشنگ حس کردم. از ابر اومدم بالا، رفتم بالاتر. این پروازه بینش چیزی نبود، اینجوری نبود که من مثلا هی دارم پرواز میکنم هی مشخصه، نمیدونم، مثل هی نقطه به نقطه بود اینجوری. مثلا شما فرض این داره میره، یه هواپیمایی مثلا داره میره، نه مثل یه دونه جسمی که مثلا به یه کش وصله، هی میام یه چیزی رو نگاه میکنم، بعد یهو میرم برمیگردم میام دوباره به این هواپیما، دوباره یه مثلا زمین رو نگاه میکنم برمیگردم اینجا، آسمون رو نگاه میکنم وا میستم نگاه میکنم، بعد دوباره برمیگردم اینجا قشنگ اینجوری بود. یعنی انگار کنجکاویای منو داشت پاسخ میداد. من به هر چیزی کنجکاو میشدم این صبر میکرد، من کنجکاوی برام مثلا برطرف میشد. بعد نقطه بعدی دقیقا همینجوری مثلا به زمین نگاه میکردم، گفتم که مثلا نیافتم فلان، نگاه بعدی مثلا بالای ابرا بود که مثلا بودم ابراست، دور خنکی ابرا، کنجکاوی برطرف میشد، دوباره میرسید. باش خلاصه از ابرا اومدیم بالا، من رسیدم جایی که دیدم همه چیز سیاه بیکران تا اون انتها، سیاه که هیچ چیزی نبود، فقط سیاهی مطلق بود. وقتی این سیاهی رو دیدم گفتم که خب زمین چی شد؟ نگاه کردم به زمین و دیدم زمین مثل یه سنگی که از خودش نور داره، خیلی درخشانه، بی نهایت درخشانه. این درخششش اینجوری نبود که مثلا مثل یه لامپی روشن شده باشه مثلا چشتو بزنه، اصلا مثل یه سنگی که کدره ولی خیلی نور داره، مثلا نورش تا نزدیکای جو زمین اومده بود. لایه‌های جو هم دیدم، مثلا یادم نیست 5 تا بود یا 6 تا بود، لایه‌ها همینجوری خیلی مرتب چیده شده ولی اندازه‌اش مختلف بود. اولی از بالا کوچیک‌تر بود، دومی خیلی پهن‌تر بود نسبت به بقیه مثلا میگم یادم نیست 3 تا بود یا 4 تا دیگه بودش، اینو یادم نیستش الان خاطرم نیست، ولی یادمه که مثلا اونا اندازه‌های مختلفی داشتن ولی خیلی بزرگترینش این دومیه بود. داشتم میگفتم که مثلا لایه‌های جو هم اینا، مثلا میگن لایه جو ایناست، بس که مثلا یه سفینه‌ای میاد میسوزه، یه شهاب سنگی میاد میسوزه، ایناه بس. چون حالا من که قرآن اون موقع اصلا نخونده بودم، اصلا هیچ اعتقادی هم اون موقع نداشتم، خدا رو قبول داشتم، یعنی مثلا میگفتم خدایی وجود داره که حرف ما رو گوش میده، ولی باش برها قبولش نداشت. قبول این چیزی از مثلا به غیر از خدا قبول نداشتم، اینجوری بودم. زمین رو دیدم و لایه جوم دیدم و یه حسرت هم خوردم، گفتم مثلا خوشحال این فضل 90 چقدر صحنه قشنگی میبینن. این نور آبی زمین باعث شده بود که اقیانوسا یا آسمون رنگ بگیره، یعنی رنگ اقیانوسا رنگ آبی نیست اصلا، همین آبی که ما میبینیم سفیده، منتها این نور آبی که خود زمین داره باعث میشه این اقیانوس‌های ما آبی دیده بشه. نمیدونم آسمونمون میاد نورا میخوره به لایه‌های جو یه چیزی مثل بخار رنگ بود، اونجوری بود، یه گازایی بود مثل بخار رنگ، خیلی بخار ملایم اینجوری بود، ولی باعث شده بود این میشکستش، این نورا شکسته شده بود و اونم یه رنگ آبی مثلا گرفته بود. الان من اگه بخوام یه ذره بیشتر اینو توضیح بدم، چون برای خودم هم خیلی جالب بود، الان وقتی شما طلوع آفتاب موقعی که مثلا میخواد
تازه خورشید در بیاد نگاه کنید، ما فکر میکنیم که آسمون سیاهه. خب درسته نور نیست، ولی کم کم اگه دقت کنید اول میشه بنفش، بعد مثلا کم رنگتر، بعد یه آبی آسمونی به قول معروف ملایم داره، ولی اولش دقت کنید بنفشه. این پرتو این نور، حالا نمیدونم چرا ما نمیبینیم، مثلا یه آبی بود مثل آبی نئونای لامپای نئون، خیلی درخشان و چیز خاص. زمین رو رد کرد، زمین مثلا توجهم از رو زمین تموم شد، دوباره رفتم جلوتر از کنار ماه رد شدم، مثلا 5 متری ماه رد شدم، کره ماه قشنگ داشتم جلو میدیدم، همینجوری داشتم نگاه میکردم این چقدر خاک مرده ای داره، مثلا یه خاکی مثل سیمان سیاه خودمون، یا مثلا خاک سر آتش فشانای همچین خاکی بود، ولی خاک سنگینی بود، مثل دقیقا سیمان سیاه خودمون بود، ولی خیلی مرده بود. من همش مثلا اونجا گفتم که چون مشکل تنفس همش گفتم که من یه بار اگه روی این سطح این ماه نفس بکشم میکنم میمیرم، مثلا اینقدر خاک کهنه، مثل یه انباری که 4000 سال مثلا تمیزش نکرده خاک گرفته، اصلا همچین خاک مرده ای داشتش. بعد کل سطح ما 15-20 سال کلا از این خاک انگار پوشیده شده بود، مثلا یه چیز داغی بوده که سرد شده. و مثلا مریخ رو ببین نشون میدم، مریخ خیلی سنگ داره یه جوری، اصلا انگار مثلا این ماشینایی که میفرستن انگار میخواد لاستیکاش با این سنگا پارشه، ولی ماه اینجوری نبود، ماه قشنگ انگار پاتو میذاشی 15 سال انگار پات میره توی یه چیز، یه خاک نرم، همچین حسی. بعد یه چیز بهم الهام میکرد، میگفتش این کره ها الکی نیستن ها، این ماه مثلا میارن اینجا یه سری آدما رو میارن اینجا تنبیه میکنن، سرگردون میذارنش روی این ماه، این مثل خودش سالها میچرخه، یه تنبیه بود، یه عذاب بود. میگفت میارن بعضی آدما رو، کسی نگفته، این الهام میشد بهم که میگفت یه آدمایی رو میارن میذارن روی این ماه، تک و تنها میمونه واسه خودش تا آخر نه، حالا کلا میمونه. یه عذاب بود این هم واسه خودش، یه مدل عذاب بود. نظرم از رو ماه که تموم شد، جلوتر دیدم یه نوری دایره شکل، انگار این سیاهی فضا رو شکافته. اول از دور میدیدمش، نور بین سفید و زرد بود، گرد با دهنه مثلا شاید 2 متر، ولی این تونل نبود، چون مثلا بعضی میگن تونل دیدیم، نه من تونل ندیدم، یه نوری انگار باز شده و یه دهنه انگار باز شده 2 متر، مثلا این قطر 2 متر. رفتم نزدیکش 3-4 متریش وایسادم. این که میگم من رفتم نزدیکش، من بی اختیار بودم یعنی من هیچ اختیاری در مورد این که مثلا کی برم کی وایسم نداشتم، فقط میگم ما میستدم یه کنجکاوی برطرف میشد، انگار مثلا که مثلا از قدیم این سوالا رو داشتم، اینو دارن جواب بدن به من، یه همچین حسی بود. رفتم نزدیک کره زمین نزدیک اون نوره وایسادم و داخل نور رو نگاه کردم، دیدم که یه دشتیه خیلی سرسبز بزرگ، چمنه، ولی بین مثلا چمنش اینجوری نبود، چمنش که میومد بالا 2 تا شاخه میشه اینجوری بود، دونه دونه تمیز بدون هیچ گرد و خاکی، خیلی مرتب، بعد قشنگ با فاصله های منظم. چمنه ما خیلی دیدی مثلا همش تو همنه و خاکی و کثیف و اینجوری هم مثلا، اونا نه، خیلی مرتب، بعد اینجوری میومد بالا 2 تا شد با یه سری گلای ریز. یه خانم مسنی پیرزنی، منم ندیدم چی بود، یه جلوی این دهنه یه نمیدونم بگم لایه، یه چی بگم، مثلا یه چیزی مثل دود یا بخار آب خیلی آروم به جهت
موافق ساعت داشت میچرخید، خیلی آروم، خیلی مثلا شاید سرعت اینجا خیلی کم. این داشت میچرخید و هی تو هم میرفتیم بخارا و دودا و اینا، یه نوری بین سفید و زرد داشت قاطی اینجوری میچرخید. این یه حائل بود، انگار ورودی بود، یه همچین چیزی بودش، ولی میگم باعث شده بود من داخل خوب نمیدیدم. یه خانوما، یه پیرزنی رو دیدم که نشسته یه دسته گل واسه من جمع کرده آماده است. یه پیرمردی یا نمیدونم یه آقای مثلا 50-60 ساله، نمیدونم سنش، قشنگ دیدم کت شلوار تنش بود، حالت رکوع اومده بود مثلا گلا رو جمع کنه، نصفه جمع کرده بود اون بنده خدا. یه حسی بود انگار مثلا ما زودتر رسیدیم، این هنوز کارش تموم نشده بود. بعد صحنه قفل شده بود، یعنی همونجوری مونده بود. بعد فقط این دودی جلوی در داشت میچرخید، همه چیز ثابت قفل شده بود. این پیرزنه رو پیرمرده رو دیدم که گل چیز کردن، اصلا قشنگ متوجه شدم که این اومدن مثلا استقبال من. بعد یه چیزم بگم مثلا این که الان میگم استقبال من اومدن، چون مثلا تو برنامه آقا موضوع من دیدم مثلا میگن که اموات میان استقبال تو اینا مال الان منه که مثلا میگم اومدن. مثلا اون موقع من میدونستم که اینا اومدن استقبال من، با اینکه اصلا برنامه مثلا آقا موضوع مثلا ندیده بودم. تا همین سال 401 اصلا برنامه ایشون من ندیده بودم. یه بار یه بنده خدا رفیقم اینجا بود، من همینجوری زدم داشتم همینجوری تو این استاینا نگاه میکردم یه سری چیزا، یهو دیدم یه چیزی، یه دو نفر دارن در مورد مثلا یه سری مسائل صحبت میکنن که با اون چیزایی که من دیدم مثلا یکیه. بعد تعجب کردم این چیه، این مثلا برنامه چیه، هم مثلا اینو در اینجوری صحبت کنن. تازه من اونجا با مثلا برنامه آقا موضوع آشنا شدم، تازه اینی مثلا همین 2-3 ساله من آشنا شدم با برنامه‌اش، مثلا نشستم دیدم. هیچ اطلاعاتی من اصلا در مورد اینکه بمیرم و چجوری میشه هیچ اطلاعاتی نداشتم، هیچ اعتقادی هم نداشتم. اینا همش اضافه کنید بر این داستانی که دارم میگم. این بنده خدا رو مثلا پیرمرد پیرزنه رو دیدم و گفتم خب بهشته. وقتی گفتم بهشته یه دفعه گفتم بس من مردم، من که دارم بهشته میبینم من مردم دیگه. آگاه بودم و به همه چیز من آگاه بودم و گفتم وقتی من بهشته دارم میبینم بس مردم دیگه. همش خواستم تصمیم بگیرم برم، مثلا برم داخل، مثلا چقدر صحنه قشنگه، چه مثلا اینجا که داشتم تصمیم میگرفتم که برم داخل یه دلیل داشت. انتهای این دشته یه نور سفیدی بود، این مثل یه دیواره سر تا سر این دشت بود. یعنی وقتی این دشت ها تمام میشد انگار مثلا یه دیواره سفید رنگ انتهای همه این دشت ها بود. خب پشت این نور سفید من داشتم خدا رو حس میکردم. انقدر قدرت این احساس زیاد بود، فقط من میگفتم برم داخل، من برم نزدیک اون، برسم نزدیک اون نوره، به خدا نزدیکتر شم. انقدر این قدرت جذب زیاد بود اصلا خودم باورم نمیشد. مثلا میگفتم خدایا من رسیدم مثلا نزدیکی خدا. مثلا همیشه چون ما نمیدونم، حالا من اینجوری بودم همیشه مثلا یه احساس دوری فاصلی دارم نسبت به خدا. این حس تو من همیشه از بچگی بوده، ولی انگار اونجا رسیده بودم نزدیک خدا. انقدر برام مثلا قشنگ بود که نزدیک خدا رسیدم، مثلا فاصله دیگه با خدا ندارم. همش میگفتم برم داخل و برم نزدیک اون نوره، برسم به اون نوره. همین داشتم فکر میکردم یه صدای مردونه ازم پرسید که میری داخل یا برمیگردی. همین جمله، میری داخل یا برمیگردی. یه صدای مردونه مثلا 50 ساله همچین صدایی ازم پرسید
میری داخل یا برمیگردی. من برگشتم به سمت صدا یه جایی به خصوصی داشت، مثلا فاصلش مشخص بود، 5 متر با من فاصله داشت. من قشنگ کامل متوجه میشدم که این 5 متر جلوتر از من وایساده. هیچ یه نبوده، هیچ به قول معروف چیز فیزیکی من نمیدیدم، ولی میدونستم که یکی از مامورای خدا، یکی از مامورای فرشته خدا مثلا اونجا 5 متری من وایساده. همزمان که اینو حس کردم 2 تا هم پشت سرم حس میکردم با یه زاویه خاصی. خب اینا 2 متر از من فاصله داشتن، اینا حتی یک کلمه هم حرف نزدن، یه مثلا هیچ چیزی بین ما به صورت کلامی جابجا نشد، ولی این 2 نفر از من 2 متر فاصله داشتن، اون از من 5 متر فاصله داشت، مثلا این نورم 4-5 متر با من فاصله داشت. یه همچین چیزی مثلا دایره مثلا تصور کنید که 2 تا پشت سرم، یکی جلوه، نورم دست راستمه داره میچرخ. گفت میری داخل یا برمیگردی؟ وقتی اینو گفت من داشتم همزمان یه سری اطلاعات میگرفتم، مثلا جای اینا رو مشخص شد، مثلا اینا کیان مشخص شد، بعد چرا باید برم داخل یا چرا نرم داخل برام مشخص شد. اینا به من گفتن که این فرشته که مأمور خدا بود من گفتش که گناه کبیره داری، بعد بهش برات حرام شده، مثلا گناه کبیره انجام دادی بهش برات حرام شده. بعد من میدونستم داری در مورد چی صحبت کنم. بعد داشتم گفتم که مثلا اگه این گناهی که خیلی مثلا عذابش سنگینه، برم داخل یا نرم داخل، مثلا داشتم از خودم تصمیم گرفتم. بعد این همش این نور سفیده رو نگاه میکردم، گفتم که برم داخل، فوقش خواهد مثلا منو بستونه. تایشین خیلی برای من سخت بود که مثلا فهمیدم مثلا الان قرار نیست مثلا مستقیم میرم اینجا، انگار قرار بود برم. همیشه احساس کنم یه چیزی سمت راستشه، مثلا حتی اگه وارد این نور بشم اینجا در قرار نیست برم، میرم به سمت راست اینجا، به سمت راست این مکان. حالا نمیدونم چی بود کجا بود، ولی الهام میشد که من که اگه بری داخل میری سمت راست، یه دنیای دیگه، یه عذابایی میبینی، تاوان گناهتو پس میدی، پاک میشی، بعدا مثلا میای اینجا. بعد اینجا مثلا اینجوری نبود، مثلا جای من اینجا رو میخواستن همین بدن که مثلا توی یه کار خوبی هم کردی، یه کاری هم کرده بودم. یه کارتون خوابی بود، بخشید سیاست یه کارتون خوابی بود. این بنده خدا اینقدر مثلا کشته بود، یه عقل به قول خود به عقل درست دیگه انگار نداشت، روانش کلا نابود شده بود. میفهمیدا همه چیز رو میفهمید، خب ولی مثلا طبق مثلا به خاطر مصرفش دیگه یه سری حرفای بی ربط زیاد میزن. بعد این میومد، من اون موقع یه رستوران داشتم، این میومد جلوی رستوران من به این غذا میدادم، همیشه مثلا اون موقع 10 تومن اینا زیاد بود، حقوق یه روز کارگر 10 تومن بود، همیشه مثلا یه 10 تومنی 20 تومنی به این میدادم، این میرفت حالا دیگه هر چی میخواست بخره خودش میدونست، من این پول به این میدادم. بعد این اولاش بنده خدا میومد با حالت مثلا خیلی خجالت میومد، من این پول به این میدادم، حالا این میرفت دوباره مثلا چند روز بعدش یا چند مثلا فردش پیداش دوباره میومد. با یه عزیزی من شریک بودم، این شریکم ناراحت شده بود، گفتش مثلا با این تو این کارو داری میکنی، مثلا اینا دیگه به قول خودمون پررو شدن دیگه، هر روز میخواد بیاد اینجا آبرومون رو جلو مشتری ها اینا ببره. بعد این
اینجا یه محیط مثلا باید بهداشتی باشه، میاد با مثلا اینجا فلان. من سر این موضوع داشتم همیشه با این شریکم بحث داشتیم که مثلا بودم با تو چیکار داری، من خدا میاد اینجا یه وامیس جلوه در میگم حالا جلوه در وامیسه حالا مردم میگیره وقتی میخواد میام مثلا داخل اینجا. ولی من همیشه کارم انجام میدادم، همیشه به این کمکم میکردم تا زمانی که اونجا بودم. چون من بعد از این تجربه دیگه اصلا اونجا نرفتم، مثلا شغل و اینا همه ول کردم، خیلی کارا رو انجام ندادم دیگه. مثلا حالا بگذاریم داشتش بهم گفتش که میری داخل یا برمیگردی. بعد من داشتم فکر میکردم که خب برم داخل چه اتفاقی میفته، نرم داخل چی میشه. خیلی دو دل بودم. بعد همینجوری که بالاخره تصمیم گرفتم به اون مأمور خدا، اون فرشته گفتم که من مادرم هم اذیت میشه وقتی من نباشم. بعد من به خواهرم مثلا قول دادم که مواظبش باشم، مثلا کمکش کنم اینا را به اون. ببین یه چیزی در مورد این تلپاتی که همه میگن تلپاتی یا مثلا فکر خونیه بگم، اصلا اینجوری نبود که مثلا من فکر کنم مثلا اون بفهمه. انگار هیچ حد و مرزی نداشت. هر چیزی فکر میکردی مثل این بود که داری میگی. مثلا من فکر میخواستم کنم که مثلا این رنگ قرمز چقدر قشنگه، مثل این بود که گفتم، مثل این بود که مثلا میگم که رنگ قرمز چقدر قشنگه، اون متوجه میشد. اونم هرچی مثلا فکر میکرد مثل این بود که به من گفته که مثلا فلانه، مثلا هر چیزی مثلا متوجه میشدیم که چی داریم میگیم و به چی فکر میکنیم و تو دلمون چی میداره. اصلا کامل مثل این که گفتی. اصلا این داستانش اینجوریه، هر چیزی من فکر کردم انگار گفتم، اونم میفهم. تمام شد. گفتم بهش که آره اینجوری من مادرم ناراحت میشه و مثلا گناه داره، جوونش از دست بده فلان، طاقتش رو نداره. همه اینا رو داشتم انگار میگفتم. اونم وقتی متوجه شد برگشت گفتش با دستور به فرشته سمت راست من، پشت سرم سمت راستی، برگشت گفتش که برگردم قبلش پاراگراف دوباره باز کنم. این فرشته قبل از اینکه به من بگه مثلا برگرد و فلان و اینو، به اون دستور بده برگرده، پرونده من قشنگ انگار داشت کامل نگاه میکرد و میخوند. همش یه افسوس میخورد که بنده خدا چرا این کارو کردی، مثلا جات به این خوبی بوده، مثلا فلان جای بهش بودی، بنده خدا چرا این کارو کردی، چرا این کار. همش میگفت، میخوند افسوس، میخوند افسوس. من این افسوس رو قشنگ تو وجود من حس می‌کردمش. انقدر مثلا این ناراحت بود، من این همش حس میکردم. خودم منم هی افسوس میخوردم، اون افسوس میخورد، انگار من هی افسوس میخوردم. چیزی که از حسو من متوجه شدم مثل این بود که انگار جای من اصلا یه جای خیلی خیلی بهتری بوده، منتها مثلا من قشنگ یک گناهی انجام دادم دیگه، آوردنش پایین ترین سطح مثلا اون جایی که دیگه میتونم بهم بدم. یعنی مثلا بالا بودم، آوردن پایین ترین سطحی که میخوام بهم بدم و دادم به من. قراره بدم به من، قراره بعدم بدم به من، حالا اگه مثلا کاری کنم و فلان. من به اون دستور داد، گفت برگرده. من یهو دیدم همه چیز سیاه شد. ببخشید یه در حد یه پلک، مثلا در حد یه صدم ثانیه بگم، یه پلک زدم میگم، یه لحظه اول اومدم بالا تختم وایسادم، یه شاید مثلا میگم در حد یه پلک زدم که دیدم چجوری
سرم چجوری شده و اینا. سر من از تخت من بین تخت من با یه فاصله از دیوار بود، یه فاصله مثلا شاید 20 سانتی، اندازه خود سر خودم. سرم که گذاشته بودم توی خواب، سرم از تخت لیز خورده رفته بین دیوار و تخت گیر کرد. من یه لحظه میگم در حقیقت یه پلک زدن اینو دیدم وقتی گفت برگرده. یعنی یه راست از اونجا اومدم مثلا برو سرم، یه لحظه دیدم که اینجوری مردی ها، اینجوری مردم ها. اینو دیدم همه جا سیاه شد، کامل سیاه، هیچ چیزی نمیدیدم، سیاهی مطلق. و حالا حساب کنید مثلا میدونم که چه اتفاقی افتاده که سرم گیر کرده. میخوام سرم از تخت در بیارم به قول خودم. من هیچ جونی ندارم، هیچ اتفاقی نمیفته، سیاهی مطلقه، نه نوری دیگه میبینم نه چیزی. توی محیط قرار گرفتم، تقلا میکنم که به قول معروف خودم رو نجات بدم، مثلا هیچ اتفاقی نمیفته. از اینجا، از همینجا که سرو معمولا میگیرن، از اینجای دستم شروع کرد داغ شدن. داغ شد، خون بود، متوجه میشدم که رگم خونه. داغ شد، اینجوری شروع کرد چرخید اومد به قلبم شروع کرد زدن. قلبم شروع کرد زدن و احساس کردم که انگار مثل که زنده شدم، یه همچین حسی داشتم. تازه اونجا سرم رو شروع کردم تکون دادم، با بدبختی خودم رو کشیدم، سرم رو کشیدم بالا، از تخت اومدم پایین. حالا هیچ هوایی تو ریم نیست، هر چی زور میزنم نفس بکشم نمیتونم نفس بکشم، راه نفسم کلا بسته شده. اون زبون کوچیکه تو حلقم گفتم اون تو میگم اینجا اومده بود، خیلی بزرگ شده بود، اصلا یه چیز عجیبی بزرگ شده بود. تو این فیلمشو دارم، حالا اگه خواستید میفرستم که چی رو دارم میگم و یه جورایی اون میتونم میگم سندیه بر مثلا حرفای من که حالا یکی شاید قبول نکنه. وقتی دیدم نمیتونم اینجوری نفس بکشم شک گفتم شاید در حد مثلا یه توبه کردن به من اینو وقت دادن، خیلی سخت، شاید مثلا تو اصلا نفس بکشم. گفتم شاید در حد یه توبه کردنه. سری با همون که هیچ هوایی نداشتم گفتم که مثلا خدایا توبه و اینجور حرفایی که معمولا شاید یکی بزنه، این حرفا رو زدم و خیلی چیز با حالت سجده سرمو گذاشتم زمین. یه دفعه تونستم یه نفس بکشم، این زبونه انگار اینجوری از حلقم اونجوری پرید بیرون. یه نفس کشیدم، هی برمیگشت دوره و نفس بکشیدم این میرفت داخل، نفس نمیشه انگار برمیگشت بیرون، فوت میکردم انگار برمیگشت بیرون. خلاصه این اتفاق افتاد و فکر میکنم وقتم کمه، در حد چند ثانیه از سری گوشی اومدشم یه SMS دادم به خواهرم و به خانواده‌ام و که گفتم که من اینجوری شد مردم، اگر فردا مثلا دیدید که مثلا زنده نیستم و اینا بیدار شدید زنگ بزن ببین من زنده ام یا نه. باشه اینجوری براش پیام داده، گفتم یه زنگ بزن به من، نگران نشه ولی یه زنگ بزن به من ببین من زنده ام یا نه، ممکنه زنده نباشم. این پیام دادم و خلاصه رفتم شروع کردم مثلا روزی گرفتن و نماز خوندن و این چیزا. بعد جالبی که همیشه برام سوال بود، میگفتم که این انتهای نماز که این سلام میدی مثلا همونه اینجوری سرمون رو میچرخونی، یه موقعی مثلا من فکر کردم این مال نماز جماعته که میرن مثلا بغلیاش رو نگاه میکنن، فکر کردم مال اینه، دلیلش اینه. بعد اون شب مثلا دم چیز بود، اذان صبح بود، یعنی من وقتی چشام وا کردم 4-5 دقیقه بعدش اذان داد. اینو قشنگ یادم که حالا یه چیز در مورد این نوره هم میگم، این سلامی که دادنی این دفعه اینجوری نکردم، برگشتم به فرشته های پشت سرم گفتم که مثلا سلام که داشتم الله اکبر که الله اکبر بودم، مثلا گفتم که
تو رو خود اونجا بنویسید که من مثلا نماز خوندم و تو رو خود بنویسید که مثلا من توبه کردم و اینا. به اونا داشتم میگفتم که مثلا موقع ببین من نماز خوندم دلم ها بنویس ها، مثلا نمازم بنویس، ثبتش کن دیگه. داستان من اینجوری شد دیگه. یعنی حالا بعد از اون دیگه هیچ اتفاق خاصی نیفتاد، ولی حالا دیگه مثل همه که معمولا یه آدم دیگه میشن دیگه، منم تقریبا سعی کردم درست شم. یعنی خیلی تلاش کردم، خیلی سالم است که منتظرم بالاخره این تکلیفم روشن شه. حالا بخشیده شدم، بخشیده نشدم، رفتنی نیستم، نمیدونم، اینا رو هنوز برام مشخص نیست، ولی سعی کردم که آدم بهتری بشم. سعیمو دارم میکنم. نسبت به گذشته خیلی فرق کردم، ولی کامل حالا زمان ویدیو خیلی طولانی شد، معذرت میخوام. انشالله همیشه موفق باشی، پیروز. بابت کاری هم که میکنی ازت ممنونم. خدا نگهدار باشه.